لا إله إلا الله لا إله إلا الله. دوران دانشجویی با اسلام آشنا شد. میگوید تلاوت قرآن در ماه رمضان نور بر دلش تاباند و به اسلام گروید. اسلام دین صریح و روشنی است، به طوری که هرچه بیشتر مطالعه می‌کنم بیشتر ایمان می‌آورم که حقیقتاً کاملترین و آخرین دین الهی است که خداوند نازل کرده. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة. Тим, що в нас зараз є з такою ситуацією, شرایط ویژه شیوع ویروس کرونا در فعالیت‌های مسجد تاثیرگذار بوده، اما ماه رمضان آنها را دوباره احیا و انجام کارهای خیرخواهانه را امکان پذیر کرد. قبلا در مسجد ثروتمندان و فقرا در یک سفره جمع می‌شدند و افطار می‌کردند. امسال با تهیه بسته‌های مواد غذایی و مبالغ خیریه از راه‌های دیگری به مستمندان کمک می‌کنیم. رسول اکرم می‌فرماید بهترین شما آن کسی است که قرآن را فرا گیرد و به دیگران هم بیاموزد. کلاس‌های قرآن برای خانم‌ها برگزار می‌شود تا روش خواندن صحیح قرآن را بیاموزیم. ما دروس و سخنرانی‌ها، کلاس‌های کارشناسی ارشد در مورد قرآن و همچنین کلاس‌های فرهنگی برای کودکان و نوجوانان داریم. البته همه این کلاس‌ها به صورت مجازی برگزار می‌شوند تا قرآن آموزان بتوانند از منزل آموزش ببینند. احسان رفاهی، خبرگزاری صدا و سیما، کیف.